خب برای شروع میخوایم که با محیط فتوشاپ آشنا بشیم. محیط فتوشاپ هم مثل هر برنامه دیگه توی ویندوز یک سری آیکون در این بالا داره که شما میتونید باهاش مثلا پنجره فتوشاپتون رو کوچیک و بزرگ بکنین. مثل این میبینید که الان پنجره کوچیک میشه، بعد میتونم به کنارش مثلا روی این گوشه یا این گوشه بالا این شکلی کلیک بکنم و پنجره رو به این شکل کوچیکتر یا بزرگتر بکنم. همچنین در نهایت دوباره میتونید اینجا کلیک بکنین تا پنجره به حالت قبلیش برگرده. همچنین در اینجا میتونید روی این دکمه مینیمایز کلیک بکنین تا فتوشاپ بیاد پایین و بعد دوباره اون رو برش گردونین بالا و میتونید فتوشاپ رو ببندین. البته خب قبل از اینکه روی این دکمه کلیک بکنین بعد مطمئن بشین که دیگه با فتوشاپ کاری ندارید. در اینجا در بالای پنجره فتوشاپ یک سری منو میبینیم. این منوهایی هستن که یک سری دستورات توشن. ما به اینا میگیم منوهای فتوشاپ. وقتی که من در مورد منوهای فتوشاپ داشتم صحبت میکردم باید بدونین که اینها هستن. یعنی شما میتونید از اینجا وارد منوهای مختلف بشین. هر کدوم از اونها اسم خودشون دارن. مثلا به این میگیم منوی لیر، منوی ایمیج، منوی فیلتر. هر کدوم از این منوها اسم خودشون رو دارن و ما میتونیم روشون کلیک بکنیم تا اونها باز بشن و از دستوراتی که اینجا هستش استفاده بکنیم. در سمت چپ یک نواری رو میبینین که توش یک سری آیکون هستش. اینها نوار ابزارها هست. یعنی اگر که ما در مورد ابزارها داریم صحبت میکنیم داریم در مورد این آیکونا صحبت میکنیم. هر کدوم از این آیکون یک کاری انجام میدن. اگر که همین اول کار میخوایم بدونین که هر کدوم از اونها چه کاری انجام میدن، کافی هستش که فقط موس رو ببرین روی یکی از اینا نگه دارین. مثلا اگر الان من این موس رو ببرم برای این آیکون نگه دارم، یک اینجا ویدیو رو به من نشون میده که میگه که این ابزار دقیقاً چه کاری انجام میده. همونطور که میبینیم مثلا این ابزار برای برش زدنه. میبینین داره تصویر رو کوچیک و بزرگ میکنه، روش کلیک میکنه و تصویر برش میخوره. در اینجا میتونه ابزارهای دیگر رو هم ببینید. این چیزی که الان وقتی روش وای میستیم و یک ویدیو به ما نشون میده و اسم ابزار رو نشون میده که اسم ابزار مثلا این ابزار کراپه، کراپ تول یا ابزار برش زدن و در این زیرم داره توضیح میده که این داره چی کار میکنه. اگر که یه همچین چیزی رو در داخل فتوشاپ خودتون نمیبینین، احتمالا فتوشاپتون نسخه های قدیمی هستش. این قابلیتی هستش که توی نسخه های جدید فتوشاپ اومده. اگرم که دوست ندارین این رو ببینین، چون من معمولا این رو خودم غیر فعالش میکنم، موقع کار کردن تا روی هر ابزاری میام میخواد یک تصویری باز بشه و یک ویدیویی نشون بده. اگر که نمیخواین این رو ببینین میتونین راحت برین توی Edit Preferences، یعنی بیاین این پایین توی گزینه Preferences در اینجا و از اینجا روی گزینه Tools کلیک بکنین. در این پنجره که باز میشه این کلیک رو بردارین، این گزینه رو تیک کنارش رو بردارین، نوشته Use Reach Tooltips. اگر که این رو بردارین دیگه اونا رو بهتون نشون نمیده. بعدش میتونین اوکی بکنین. حالا اگر که روی اینها قرار بگیرین ببینین که دیگه اون ویدیو نمیادش. البته الان اسم این ابزارها رو داره نشون میده. بد نیستش این اوایل کار باشه که شما اسمشو بتونین ببینین، ولی باز اگر این رو هم نخواستین از همونجا میتونین برین و گزینه بالایش مربوط به تول تیپس هستش، مربوط به اسم همین ابزارها هستش. در این وسط این منطقه که الان میبینین خالی هستش جایی هستش که عکس باز میشه. البته این محدوده ممکن هستش که در داخل کامپیوتر شما بزرگتر از این باشه. چون من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم میخوام که یه خورده پنجره رو شما بزرگتر ببینین برای اینکه بعداً بتونین اینها راحت‌تر تشخیص بدین. وگرنه بسته به رزولوشنی که مانیتور شما داره احتمالاً این منطقه روی کامپیوتر شما بزرگتر هستش. اما در زیر این پنجره شما نوار استاتوس بار رو میبینید. استاتوس بار یعنی مشخصات یا وضعیت فایل. فقط اون وضعیت فایل هنوز خب ما اینجا هیچ فایلی رو نداریم که اون رو بهمون نشون بده. بنابراین مثلا من میرم در داخل بریج، میرم توی مثلا این پوشه، یک عکسی رو باز میکنم، مثلا فرض کنید این عکس روش دوبار کلیک میکنم تا داخل فتوشاپ باز بشه. وقتی که این عکس باز شدش در اینجا حالا اون استاتوس بار رو میبینیم. مثلا الان داره به من میگه که این عکس من 12 مگه. من میتونم در اینجا کلیک بکنم و چیزهای دیگه رو هم در اینجا ببینم. مثلا میتونم ببینم که پروفایل اون عکسم چقدره یا میتونم اندازه‌اش رو ببینم. مثلا من معمولا این رو میذارم روی این Document Dimensions که اندازه اون فایلم رو به من نشون میده. داره به من میگه که اندازه این فایلم 10 خورده ای در 6 خورده اینچ
در 240 ppi. اما به غیر از این نوار تنظیمات در این قسمت هم یک سری پنل ها رو داریم میبینیم. به اینها میگم پنل. پنل ها هر کدومشون برای یک کار خاصی استفاده میشن. یعنی که توی اونها ممکن هستش که بعضیاشون مثلا لایه ها رو بهتون نشون بده، بعضی از اونها برای انتخاب رنگن. پنل ها رو من بعداً توی درس‌های آینده برمیگردم سراغشون و مفصل براتون توضیح میدم. فقط میخوام بدونین که شما در اینجا یک سری پنل دارین که اینها رو شما بعداً میتونید جابجا بکنید، ببندین. حتی برخی از پنل ها در اینجا ممکنه الان روی فتوشاپ شما دیده نشن. بهتون گفتم ممکنه بر اساس رزولوشنی که شما دارین استفاده میکنین جای این پنل ها و اندازهشون روی کامپیوتر شما متفاوت باشه، ولی در هر حال شما در اینجا پنل ها رو میتونین ببینین. اما چیز دیگه ای که معمولا توی فتوشاپ مردم دوست دارن که اون رو تغییر بدن تمش هستش. فتوشاپ هم مثل خیلی از برنامه‌های دیگه تم‌های مختلفی داره که این تمی که الان داریم می‌بینین، این تم خاکستری تیره، تم پیش‌فرضشه، ولی خب شما میتونین تم‌های دیگر رو هم انتخاب بکنین. مثلا ممکنه بعضیا تم تیره یا تم روشن دوست داشته باشن. برای اینکه تمش رو تغییر بدین، باز هم وارد منوی ادیت پریفرنسز میشین و از اینجا روی گزینه اینترفیس کلیک میکنین. اینترفیس معنیش همون رابط کاربریه، یعنی همون پنجره این برنامه که دارین باش کار میکنین. در اینجا که کلیک میکنین در این بالا 4 تا تم مختلف میبینین که الان تم خاکستری تیره انتخاب شده. شما میتونین تم تیره رو انتخاب بکنین مثل این، یعنی خیلی دیگه الان تیره شده، یا تم نسبتا روشن رو انتخاب بکنین. همچنین میتونین تم کاملا سفید رو انتخاب بکنین که این تم هستش. معمولا روی همین کار میکنن همه و من هم میذارم روی همین تم باشه برای اینکه صفحه‌ای که من دارم باش کار میکنم با مال شما خیلی متفاوت نباشه. اما یک نکته‌ای که در اینجا وجود داره این هایلایت کالر هستش. اجازه بدید من در اینجا این رو ببندم و پالت لایه ها رو باز بکنم، یعنی این پالت. ببینید در اینجا هر لایه‌ای که من دارم روش کار میکنم به رنگ خاکستری روشن هایلایت میشه. من بعداً در مورد لایه ها براتون توضیح میدم، فقط میخوام بدونین که این رنگ خاکستری روشن از کجا داره میاد. توی نسخه های قدیمی فتوشاپ کاربران عادت داشتن که با رنگ هایلایت آبی رنگ کار بکنن، یعنی وقتی که دارن روی یک لایه‌ای کار میکنن اون لایه رنگش به رنگ آبی تغییر بکنه که بدونن کدومه. اگر شما میخواین که این رنگ خاکستری مثل همون قدیم رنگ آبی رنگ باشه، اون هم در داخل همین منوی ادیت پریفرنسز اینترفیس هستش. در اینجا گزینه هایلایت کالر رو از روی گزینه دیفالت برداریم و روی گزینه بلو بذاریم. وقتی این کار رو انجام میدین میبینین که رنگ این به رنگ آبی تغییر میکنه. البته من هم فعلا این رو روی رنگ آبی میذارمش به خاطر اینکه بعدن که داریم کار میکنیم راحت‌تر بتونین لایه‌ای که داریم روش کار میکنیم رو پیداش بکنین. در اینجا شما میتونید یک سری گزینه‌های دیگر رو ببینید. مثلا فرض کنیم میگه که عکسی که باز کردین دورش دراپ شادو داشته باشه یا نه، یا مثلا دورش خط داشته باشه. البته من فعلا اینا رو دست بهش نمیزنم، برای اوکی کلیک میکنم. عین همین تنظیمات تم رو که برای فتوشاپ داشتیم برای بریج هم داریم. اگر شما وارد برنامه بریج بشین و برین توی گزینه ادیت پریفرنسز، در اینجا میتونید روی گزینه کالر تم برین در این قسمت و تم هایی رو عین همون تم های فتوشاپ میتونید تم خیلی تیره، یعنی تیره رنگ دقیقاً، روشن، سفید و همچنین خاکستری انتخاب بکنید. البته در داخل بریج یک کمی تغییر دادن رنگای این تم راحت تر هستش، چون که شما در اینجا میتونید مقدار این تیرگی و روشنی رو هم خودتون تغییر بدین. مثلا میتونید رو به سمت خیلی تیره یا به سمت خیلی روشن ببرین. همچنین میتونید رنگ این داخل پنجرهش رو هم خیلی تیره مثل این یعنی سیاه یا خیلی روشن یعنی سفید بکنین که من فعلا این رو تغییر نمیدم، میذارم به همین شکل باشه چون شما هم دقیقاً این رو به همین شکل بتونین ببینینش توی برنامه بریجتون. بعد از اینکه دوباره اومدم توی برنامه بریج میتونم روی این دکمه کلیک بکنم و مستقیما برمیگردم دوباره توی فتوشاپ. البته خب میتونین مثل حالت عادی بیاین و روی فتوشاپ کلیک بکنین و دوباره پنجره فتوشاپ باز بشه. اما چیزهایی که الان براتون توضیح دادم از حالا به بعد دیگه باید اسمای اونا رو حفظ بکنین. بد نیستش که اسمای اونا رو یک جایی یادداشت بکنیم. مثلا من وقتی که در مورد ابزار کراپ دارم توضیح میدم
اسپل کراپ رو، یعنی اون کلمه کراپ رو یک جایی یادداشت بکنین، تو ذهنتون نگه دارین، چون متاسفانه فتوشاپ منوی فارسی نداره، یعنی زبان فارسی رو نمیتونه ساپورت بکنه. بهتر استش که کلمات انگلیسیشو دقیق یاد بگیرین تا اگر وقتی یادتون رفتش که اونا کجا هستش، مثلا فرض کنین که من الان یادم میره که مثلا درباره ابزار تایپ در کجا شنیدم، کافی هستش که دکمه کنترل F رو بزنم یا اینکه وارد منوی ادیت سرچ بشم در این قسمت بالا، در اینجا میبینین سرچ، و اگر که این رو بزنم یک در واقع قابلیت جدیدی توی فتوشاپ هستش. این قابلیت جستجو خیلی چیز جالبیه. یک وقتی مثلا شما جای یک منو رو یادتون میره یا یک ابزار رو یادتون میره که اون کجا بود یا یک فرمانی کجا بودش، به راحتی کافی هستش که بیاین در اینجا و سرچش بکنین. یعنی مثلا من اینجا سرچ میکنم کراپ تول، کراپ رو برای من اینجا نشون میده حرف میانبرش چیه، حتی میتونم روش انتخاب بکنم تا کراپ تول در اینجا میبینین یک رنگ آبی رنگی هم اومد و روش نشونش داد، کاملا به من نشون میده که این کجا بوده و چه ابزارهای دیگه با این مرتبط هستش. به این شیوه شما به راحتی میتونین هر چیزی رو در داخل فتوشاپ پیدا بکنین، حتی اگر جای اون رو فراموش کرده باشین. اما هر چیزی رو که در اینجا داریم میبینیم اگر که به این شکل نیستش در داخل فتوشاپ شما، به این دلیل هستش که شما فضای کاریتون رو تغییر دادین. فضای کاری یا همون ورک اسپیس در واقع همون جور چیدمانی هستش که شما دارین روی پنجره فتوشاپتون میبینین. شما میتونین این نوع چیدمان رو تغییرش بدین، همچنین میتونین برگردونین به حالت پیشفرضش، یعنی همه چیز رو برگردونین به همون حالت اولیش. اگر که بخواین این چیدمان رو تغییرش بدین، فقط کافی هستش که از اینجا روی گزینه روی این دکمه که دکمه مربوط به ورک اسپیس ها هستش، میبینین روی این دکمه یک فلش هم کنارشه، روی این کلیک بکنید. در اینجا ما میتونیم ورک اسپیس ها رو ببینیم که الان روی ورک اسپیس اسنشالز هستم من. اگر که شما روی ورک اسپیس های دیگه باشین و روی این اسنشالز کلیک بکنین، بلافاصله همه این منوها و همه پنل ها باید دقیقاً به همین شکل در بیاد. اگر در نیومد دوباره اینجا کلیک بکنین و در حالی که روی گزینه اسنشالز هستین، گزینه ریست اسنشالز رو بزنین. با این کار دیگه همه چیز واقعا برمیگرده به حالت کاملا پیشفرض که دقیقا همینه. به این صورت شما الان دقیقا پنجره ها و پنل ها رو به همون شکلی میبینین که الان من دارم میبینم. بنابراین بهتر استش که همین الان فضای کاریتون رو ریست بکنین تا دقیقا همه چیز به همین شکل در بیادش. اما قبل از اینکه این فضای کاری رو ترک بکنیم، یک نکته دیگر رو هم بگم. از حالا به بعد روی ابزارهای مختلف تنظیمات مختلفی رو انجام میدیم. یعنی این ابزارهایی که در اینجا هستش، من بعضی اوقات اون تنظیمات اینها رو ممکنه تغییر بدم و با تنظیمات دیگه ای کار بکنم. اگر احیانا تنظیمات چیزی رو در اینجا تغییر دادین، فقط کافی هستش که اون ابزاری رو که انتخاب کردین، هر چی که میخواد باشه فرق نمیکنه، هر کدوم از این ابزارها بودش، فقط کافیه بیاین و روی شکل ابزار در این بالا، در این نوار بالا که اسمش نوار تنظیمات ابزار هستش، راست کلیک بکنین و گزینه ریست تول رو بزنین. اگر که هر تنظیماتی برای این ابزار انجام داده باشین، بلافاصله اون تنظیمات ریست میشه و شما تنظیمات رو دقیقاً با همون شکلی میبینین که الان دارین توی ویدیو بهش نگاه میکنین.